ببین هوری، تو همه این اتفاقایی که داره میفته، نه تو مقصری، نه من و پدرت، ولی دیگه پیش اومده. ما هم مجبوریم قبولش کنیم. من خودمم خیلی ناراحتم. بابات که حالش از هممونم بدتره. تو این 4-5 روز حتی یه لقمه غذا هم نخورده. اونی که به کوچکترین خواسته های تو اهمیت میداد. آخه واقعا امروز چطور میتونه تو رو توی این حال ببینه؟ اینا همش قسمته. همش رو پیشونی آدم نوشته شده. خودت هم خوب میدونی که نمیشه با قسمت جنگید. باید مصلحت خدا بدونی و قبولش کنی. ببین عزیز دلم، از این به بعد باید زندگی تو با این آدما بگذرونی. امروز اولین برخوردیه که میتونی باشون داشته باشی. هر رفتاری که از خودت نشون بدی، تا آخر عمرت با اون میشناسنت. اینا به کوچکترین مسائلم اهمیت میدن. هم جونشونو میدن، هم ممکنه براش جون بگیرن. لطفاً توی این مراسم سعی کن یه ذره خوددار باشی، وگرنه کل زندگیت به خاطر این رفتارت بهت متلک میندازن. خواهشاً اشک نریز. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.